سلام به همه شما همراهان عزیز و پر انرژی من. خوش اومدید به چنل راز، جایی که قراره با هم بریم سراغ لسان و غیب حافظ شیرازی. هر باری که این دیوان حافظ رو ورق میزنیم شعری رو پیدا میکنیم و انتخاب میکنیم و از تو دلش پیامی رو پیدا میکنیم که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و توه. حافظ این شاعر جاودانه عشق و معرفت با کلمات جادوییش انگار مستقیما با دل و روح ما حرف میزنه. توی این ویدیو ما نه فقط فال میگیریم بلکه سعی میکنیم معنی و پیام شعر رو با هم باز کنیم و ببینیم چه پیامی برای لحظه های زندگی ما داره. پس اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم امروز چه رازی رو برای ما آشکار میکنه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی. خب اگر آماده ای ببینیم غزل امروز. پیام 436 لسان غیب حافظ شیرازی اینجوری آغاز میشه که میگه آن قالی خط گر سوی ما نامه نوشتی، گردون ورق هستی ما در ننوشتی. میگه اگه اون یار دلبر من، اون که یه خط سیاه قشنگ روی صورتش داره، منظور اون ابروی کمونشه، یه دونه نامه واسه من مینوشت و سراغی از من میگرفت، دیگه روزگار این همه بدبختی و درد توی زندگی من نمینوشت. خلاصش این که یعنی همه چی بستگی به همون عشقه. اگر دلبر یه ذره حالتو بپرسه انگار همه مشکلات دود میشه میره هوا. این بیت خیلی قشنگه، نشون میده که عشق سرنوشت آدمو میتونه عوض کنه، حتی بیشتر از چیزی که فلک و تقدیر برای ما نوشته. هرچند که هجران ثمر وصل برآرد، دهقان جهان کاش که این تخم نکشتی. حافظ میگه آره خب میدونم که دوری و سختی آخرش میتونه شیرین باشه و باعث وصال بشه، اما کاش اصلا این بذر جدایی توی دنیا کاشته نمیشد. یعنی چی؟ یعنی خب همه میگن سختی بکش ته شیرینه، ولی حافظ یه جور دیگه قور میزنه که انگار اصلا چرا باید این سختی رو بکشیم؟ چرا من باید این رنج رو تحمل بکنم که آخرش بخواد شیرین باشه؟ چرا اصلا اولش شیرین نباشه؟ مگه زندگی چقدر ارزش داره که این همه زجر رو بخوای تحمل کنی که آخرش یه ذره خوشی بخواد نصیبت بشه؟ یه جورایی اعتراضه به این بازی‌های روزگار. این بیت خیلی به دل میشینه چون هممون توی زندگی این حس رو داشتیم، کاش اصلا این مشکل سر راهمون نبود، نه اینکه حالا آخرش خوب بشه. ای کاش از اول همه چی خوب بود. خیلی موقع واسه خود منم شده دیگه، خیلی سردرگمی‌ها توی زندگیم بوده، خیلی از چالش‌ها بوده و اومدم با خودم گفتم ای کاش اصلا پیش نمی اومد، ای کاش اصلا فلان روز فلان جا فلان دست سرنوشت اینجوری تقدیر رقم نمیخورد و خیلی اما انگارهای دیگه. تو بیت دیگه‌شه که حافظ میگه در مصطبه عشق تنعم نتوان کرد، چو بالش زر نیست بسازیم به خشتی. خیلی قشنگ داره فلسفه عشق رو میگه توی راه عشق خبری از رفاه و راحتی و تجمل نیست. یعنی کسی که عاشق باید بلد باشه با کمترین ها زندگی کنه. اگه بالش طلا نداری با بالش گلی بخواب. این یعنی عشق قناعت میخواد، دل ساده میخواد، نه شکوه و تجمل. حالا خیلی راحت بخوام بگم یعنی عشق یه ماجراجویی، واقعا نمیشه توی توقع داشت که توی یه هتل 5 ستاره بخوای پیداش کنی. اون ماجراجویی دیدی یه سفر میری تو دل جنگل چجوریه، هر لحظهش چالشش پستی بلندیش برات اعجاب انگیزه. میگه اصلش دل به دل دادنه، نه سفره رنگین و بالش نرم. تا کی غم دنیای دنی ای دل دانا،
حیف است ز خوبی که شود عاشق زشتی. ای دل دانا، تا کی میخوای بشینی واسه این دنیای پست و بیارزش قصه بخوری؟ آخه حیف نیست یه دل خوب و قشنگ مثل تو عاشق چیزای زشت و بیارزش بشه؟ آخه این درسته؟ یعنی دقیقاً داره میگه بابا بی خیال، این دنیا خیلی وقته که لو رفته، ارزش نداره اینقدر خودتو خورد کنی واسش. این همه زیبایی توی عشق، توی معنویت، چرا باید دل ببندی به چیزهای پوچ؟ این بیت خیلی آدمو تکون میده واقعا، چون هر کی که گوش بده یه لحظه به خودش میگه راست میگه دیگه، چرا دارم واسه چیزی که ارزش نداره این همه هرس میخورم؟ همینجا برای تویی که داری میشنوی، نمیدونم چند وقت قراره بگذره از این پیامی که داره ضبط میشه، ولی همین لحظه از خدا میخوام که آروم بگیری، همین لحظه ذهنت پاک بشه از هر آنچه که برای به دست آوردنش، برای توی مسیر قرار گرفتنش داری تقلا میکنی، ولی شاید داری راه اشتباه میری. خدایا تو توی مسیر درست نگه دار ما رو. این واقعا چیزی بود که همین الان به دلم نشست و دوست داشتم با تو بیانش کنم. خیلی موقع ما تقلا میکنیم، دست و پای الکی میزنیم و غافل از این هستیم که اصلا بازی جای دیگه است، شکل بازی جور دیگه ایه. از دست چرا هشت سر زلف تو حافظ، تقدیر چنین بود چه کردی که نهشتی. اینجا خدا حافظ داره خودشو سرزنش میکنه، میگه حافظ چرا سر زلف یارو ول کردی و از دست دادی؟ بعد خودش جواب میده خب این دیگه تقدیر بود، دست من که نبودی که، تو چه کاری از دستت برمی اومده جز این که تسلیم بشی؟ خیلی خودمونی بخوام بگم، یعنی بعضی وقتا همه چیز از دست ما خارجه، هر کاری بکنی تقدیر داره راه خودشو میره، ما داریم زور الکی میزنیم، ما فقط بازیگران این صحنه ایم. این بیت آخر خیلی سنگین و در عین حال آروم کننده است. آدم میگه خب پس شاید بعضی چیزا تقصیر من نیست، سرنوشت اینجوری خواسته. و چقدر زیباست اون دانش و بینشی که آدم بتونه مرز بین این دوتا رو درک بکنه و تو نقطه تسلیم وایسه. پیام این غزل بهت میگه که توی زندگی سختی و دوری هست، اما قرار نیست همه چیز همینطور بمونه. بعضی وقتا قصه ها آخرش به شادی میرسه، ولی حافظ صادقانه میگه ای کاش اصلا این دردها سر راه آدم قرار نمیگرفت. پس اگه الان توی یک دوره سختی هستی، توی غم و دوری هستی، بدون که این شرایط موندگار نیست. از طرف دیگه این پیام داره میگه که دنبال تجملات و چیزهای ظاهری دنیا نباش. عشق واقعی و آرامش دل با سادگی و قناعت میاد، نه با زرق و برق روزگار. حتی اگر بالش طلا نداری، با بالش خاکم میشه راحت خوابید، به شرطی که دل پر باشه از عشق و امید. اون نکته مهم دیگه این که حافظ داره بهت هشدار میده، میگه وقت تو حروم دنیا و چیزهای بی ارزش نکن. تو رو قرآن دلت خیلی ارزشمندتر از اینه که اسیر قصه های کوچیک و زشتی های دنیا بشی. دلتو برای چیزهای بزرگتر و زیباتر بذار وسط. و توی پیام داره میگه بعضی چیزها دست خودت نیست، تقصیر تو نیست، تقدیر هم سهم بزرگی توی زندگی داره دیگه. پس به جای سرزنش کردن خودمون بعضی جا بپذیریم که بابا همه چیز طبق نقشه بزرگتر داره پیش میره، همه چیز قرار نیست طبق اون تصورات من باشه، بعضی جا از درک من و تو دیگه خارج میشه. پیام چند تا کلید واژه مهم داره، میگه سختی و غم تموم میشه، صبور باش، با سادگی و قناعت میشه خوش بود، قصه دنیا و چیزای پوچ رو نخور، ارزش نداره، سرنوشت خیلی جاها دست بالاتر رو داره، پس خودتو سرزنش نکن. چیزی که من دستگیرم میشه اینجا، ما واژه‌ای داریم تحت عنوان تسلیم شدن، یعنی پذیرفتن اون چیزی که بیرون از کنترل ماست. خیلی وقتا ما فکر میکنیم همه چیز باید دست خودمون باشه، هر اتفاقی که میفته باید دلیلش رو پیدا کنیم یا مقصرش بدونیم که، ولی حقیقت اینه که زندگی پر از موقعیتایی که
تصمیم گیرنده اصلیش ما نیستیم. درست همون چیزی که حافظ تو این غزل میگه، بعضی اتفاقا مثل جدایی ها، سختی ها یا حتی از دست دادن ها، حتی مرگ عزیزان بخشی از تسلیم شدن، یعنی جنگیدن رو با چیزی که تغییر پذیر نیست کنار بذاریم و به جاش انرژیمون رو بذاریم برای چیزایی که میتونیم تغییر بدیم. وقتی آدم یاد میگیره تسلیم بشه، به آرامشی عجیب میرسه، دیگه مدام خودشو سرزنش نمیکنه که چرا اینطوری شد یا چرا فلان چیز اونجوری رقم خورد، فلان ماجرا. دیگه ذهن توی کین رنجش های گذشته و اما و چراها دیگه نمیره. این پیام امروز میخواد بگه توی سختی ها صبور باش، چون بالاخره میگذره. و از همه چی مهمتر تسلیم ضعف نیست، یه جور آگاهی و بلوغه. یعنی بفهمی کجا باید بجنگی، کجا باید رها کنی و بذاری جریان زندگی خودش به مسیر من و تو سمت و سو بده. اینو ایمان و باور قلبی دارم نسبت بهش که آدم وقتی تسلیم میشه، نه از روی ضعف بلکه از روی درک و آگاهی، تازه میفهمه آرامش واقعی یعنی چی. دیگه نمیگه چرا اینجوری شد، میگه باشه اینم بخشی از راهه. همین نگاه باعث میشه راحت‌تر جلو بری. یادت باشه هیچ سختی همیشگی نیست، هیچ دردی موندگار نمیشه. درست همونطور که حافظ میگه شاید الان کلبت پر از غم باشه، ولی یه روزی هم کلبت میشه گلستون. فقط کافیه بجنگی اونجایی که میشه جنگید و رها کنی اونجایی که دست تو نیست. زندگی قرار تجربه بشه، نه کنترل کامل. پس یه لبخند بزن، سبک باش، بذار سرنوشت کار خودشو بکنه. مطمئن باش آخرش چیزی که ازش میمونه همون دل آروم و قوی توست. و این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. یادت باشه که حافظ فقط شعر نمیگه، هر غزلش یه دنیای تازه از، حرفاش پر از رمز و رازه، پر از پیغام واسه امروز من و توه. همینه که باعث میشه حتی بعد از قرنها هنوز با دل ما حرف بزنه. خدایا دلامون رو روشن کن و راهمون رو هموار کن و هر کسی که این پیامو شنید غرق در آرامش و شادی و برکت کن. الهی آمین. پوینده باشی و پایدار.